ککایم شما را رسما به چنل یوتیوب خود و به اولین ویدیوی خود از یوتیوب خوش آمدید میگم. خوش آمدین پوند ککایم به اولین ویدیوی من. به خاطر که اولین ویدیو بود خواستم از یک ماسک صورت یک ماسک روی شروع کنم که بعدا در موردش بیشتر معلومات میتونم. در اول ازتان میخوایم که کسایی که مرا از تیک تاک فالو کردین خب میفهمین که من کی هستم، اما خواستم به کسایی که در یوتیوب مرا میبینن و از تیک تاک نمیشناسن خودم معرفی کنم. من نامم گیتی است، در اینستاگرام گیتی نام دارم، گیتی زرتشت، و در تیک تاک نامم مزاریگه کتان است. کسا اکانت های تیک تاک و اینستاگرام خود اینجا نشته میکنم. در چنل یوتیوب خود در می صفحه شما میتونین برین از اینستاگرام و از تیک تاک ما دیدن کنین. یک ماسک میخوایم جور کنم برای لکه‌های قهوه‌ای صورت. از همه مهمتری است که ما از لکه‌های قهوه‌ای صورت جلوگیری کنیم. برای جلوگیری کردن از این باید از نور آفتاب صورت خود یا پوست خود نجات بده و برای نجات دادن پوست خود از آفتاب میتونیم که کریم ضد آفتاب استفاده کنیم. ما درست نمیتونیم که روزانه قهوه کنیم یا پود باشیم. تنها دلیل یا قوی ترین دلیل لکه‌های قهوه‌ای صورت آفتاب است. خب دلیلش فهمیدین. حالا میریم که ماسکش جور کردن شاید بگیریم. بعض وقتا دلیل لکه‌های قهوه‌ای صورت برداری هم میتونه باشه، اما از بین میره. خیلی میگه از بین نمیره، مگم از بین میره. در این ویدیو میخوایم همون ماسک جور کنم و امیدوار هستم که حتما این ویدیو به دردتون بخوره. اگه ویدیو به دردت خورد لایک کو، شیر کو، کامنت کو و کسایی که لکه قهوه‌ای در صورتشون داره بر اونا حتما شیر کنین. مطمئن باشین که یک ماسک نیست که شما نتونین جورش کنین یا وسایلش پیدا نشه. مطمئن هستم تمام وسایلای این ماسک یا مواد ضرورت این ماسک در داخل آشپزخانه کل ما شما هست. هیچ ضرورت ندارین چیز نو بخرین، هیچ ضرورت ندارین پول زیاد مصرف کنین. فقط یک چند دانه مواد است که میکسش قرار است بکنین. پس وقت زیاد نمیگیرم. میفهمم یالا میگی که گپ میزنی، خب مواد بگو سایز. حالا میریم ماسک جور میکنیم. خب پوندکاکا، ما به خاطر درست کردن ماسک نیاز به زردچوبه داریم. یک قاشق غذاخوری زردچوبه رو میگیریم و یک دانه لیمو رو هم ریزه میکنیم. لیمو رو من نصفش هم اندازم، شما میتونین که یکش بندازین، مگم نصف لیمو خوب است به خاطر که باز ماسک یادگین نمیشه. و بعدش یک قاشق عسل سرشان اضافه میکنیم، سر نصف لیمو و یک قاشق غذاخوری عسل. و بعدش سر اینا یک قاشق ماست اضافه میکنیم. ماست به خاطر اضافه میکنیم که رنگ زردچوبه بردنش بسیار سخت است. ماسک باعث ازی میشه که رنگ زردچوبه از روی ما زودتر بره و ماسک مخلوط میکنیم تا زمانی که به شکل ماسک. دیگر که این ماسک ما آماده است، من میوه خود جمع میکنم و شروع به زدن ماسک میکنم. همونطور که قمیده باشین. دلیلی که ما ماسک در این قوطی جور کردم می است که میتونیم که این خود کلش در روی مال نمیزنیم. به او خاطر میتونیم که بعدا 2 روز بعد استفاده کنیم. در هفته 2 الی 3 بار میتونیم این ماسک بزنیم و نتیجه بسیار خوبی میده. ناگفته نمونه، به خصوص کسایی که نو لکه‌های قهوه‌ای پیدا کردن میتونن که زودتر نتیجه بگیرن و کسایی که لکه‌های قهوه‌ایشان دیرتر است یا سابقه تر است یک کمی وقت و زمان میگیره. همیشه یادتون باشه وقتی ماسک میزنین یک بلوز یا کالر بپوشین که براتون مهم نباشه، به خاطر که اگر ریخت دیگه رنگش نمیره. ما به خاطر بلوز پوشیدم چون بلوز به ما مهم نیست. دستکشم پوشیدم که ناخن‌هایم کثیف نشه و زیر پا خودم یک چیز آور کردیم که اگر چکید ناگهان کثیف نشه. خب میریم بسم الله گفته شروع میکنیم. مای ندارم دیگه. اوکی جیگرکم، این ماسک زدیم و من روی این تک برش زدم. اگه شما از برش ندارین لازم نیست که داشته باشین، میتونین که کده دستتان بزنین. خب ما برش داشتم زدم و باقی مانده ماسک هم میبرم یخچال میمونم، به خاطر که
بعدا استفادهش کنم. حالا به مدت 10 الی 20 دقیقه باید در روی ما بانه. و اگه وقت نداریم میتونین که 10 یا 20 دقیقه بانین و اگه وقت دارین میتونین بانین که تا کلش خشک شود که باز بعدش بس 10 یا 20 دقیقه دیگه میبینیم. خب بالاخره خشک شد. همونطور میبینید چیز در دست من نمیه. وقتی که زده بودم میچکید و حالا آماده به است که بشویم روی خدا. دیگه این روی من ششتا شد و رسیدم کم کم به آخر ویدیو. تو که میبینید تمام زردیاش رفته به خاطری که من ماسک زده بودم. ماسک به می دلیل است و بعد از اینکه ماسک زدم اگر شب است یا روز است، اگر روز است که اول نرم کننده و بعدش چیز بزنین کریم ضد آفتاب، اگر شب است یک کم نرم کننده بگیرین و رویتان بزنین و بخوابین و نتیجهش مطمئن باشین که حتما میبینین نتیجه خوبی میده. من روی خودم زیاد داشت از این رکا و من میره استفاده کردم، خوب شد. تشکر از اینکه این ویدیو رو تا این لحظه دیدین. این بود از ویدیو ماسک ما. امیدوار هستم که ماسک به درتان بخوره و کمکتان کنه. اگه امتحانش کردین حتما کامنت کنین که امتحان کردین. و برای فعلا خداحافظ و منتظر ما باشین با یک ویدیو جدید. بای بای.